همین رضا استاد آموزش میده رایگان کسی که مشکل داره با لپتاپ خراب یا که دنبال یه شغل نوناب دار بیا تو کانال تلگرام ری پی سی ما همین الان تلگرام حالا پر از ویدیوهای جالب قشنگ از همین رضا استاد که نمیذاره تو بمونی تنها بیکس. یه لپتاپ Z5070 برای ما آوردن که قاب رو تعمیر کنیم. گفتیم قاب تعمیر نمیشه و باید تعویض کنیم. دقت کنید ببینید به چه شکلی اومدن از این پیچ هایی که حالا برای کارهای صنعتی استفاده میشه رو لپتاپ استفاده کردن. این پیچ ها به مادربرد ضربه میزنه، امکان داره مادربرد شما اتصالی کنه و خراب بشه. حالا توی این قسمت شانس بودم، حالا من کامل باز نکردم ولی خب لپتاپ تصویر میده، ولی از این کارها انجام ندید. من دیدم با بستن یه پیچ نامناسب کل مادربرد سوخته و قابل تعمیرم نبوده. نگاه کنید مادربرد اینجا، حالا من حالت میشه گفت مای فلکس مینم ریخته شده، تعمیر رفته. ببینید چه اتفاقی اصلا توی این جا پیچ ها افتاده. ببینید من اصلا خودم موندم اصلا به این لپتاپ دست بزنم بازش کنم یا نه. اصلا یه چیز عجیب غریبی. اصلا من تو این همه سال که کار کامپیوتر انجام دادم دیگه هیچ کسی رو ندیدم همچین بلایی سر لپتاپ بره. یعنی تو هر صنفی هم که بوده. الان نگاه کنید میبینید اینجا، حالا معلوم نیست چه اتفاقی این زیرم افتاده. حالا باز کنیم ببینید چی میشه. اولش که لپتاپ دیدم تعجب کردم چرا مادربردش مثلا خراب نشده. نگه مادربردش خراب شده، اصلا تعمیر رفته و چقدرم کثیف، یعنی واقعا کثیف کار شده. حتی تو قسمت شارژ باتری منو قطعه خراب میبینم. این که سوخته، یه دونم اینجا اصلا کلا خازن مشکل داره و مادربرد حتی آی اوش هم دست خورده. یعنی ببینید چقدر این کار اشتباهه، باعث میشه ببینید کل مادربرد دست خورده، اصلا جایی نیست. حالا چرا انقدر این مادربرد دست خورده نمیدونم، ولی کن اون کارها رو انجام بدید این اتفاقات هم روی مادربرد شما میفته در خیلی از موارد. حالا چیپ مادربرد که میشه همون سی پی اصلی توی این نسوخته و شانس آورده. کار لپتاپ تموم شده، فقط مونده یه دونه کیبورد نو تهیه کنم بندازم روش. حالا چه کاری انجام دادم؟ لپتاپ Z5070 بود با G5070. من قاب رو کلا عوض کردم، یعنی مادربرد رو انداختم روی این قاب و صفحه نمایشم روش انداختم، صفحه نمایش خودش رو. قسمت مدار شارژش هم درست کردم، اون قطعه‌ای که حالا جابجا شده بود اون قطعه‌ای که سوخته بود رو عوض کردم. حالا مدار شارژ داره کار میکنه. میگم بعضی وقتا آدم یه کاری رو انجام میده توش گیر میکنه. وقتی لپتاپ رو بستم صدا هم نداره، حتی آیسی صدا رو عوض کردم. سوکت یو اس بی تریش مشکل داشت، هم روی برد مدارش مشکل داشت، هم سوکت باتریش مشکل داشت. باتریش رو عوض کردم. حالا به شما نشون میدم اینها رو. حتی LED های جلوی این لپتاپ هم روشن نمیشه، مثلا LED پاور یا LED شارژ باتری روشن نمیشد. الان نگاه کن رو برد خودش من عکس گرفتم، اینجا 3 تا دونه LED نیست. من اومدم LED ها رو از روی برد خودم برداشتم. مثلا آیسی صدا رو اومدم عوض کردم و حتی قسمت USBش نگاه کنید توی این قسمت این 2 تا دونه سلف نیست، من از اینجا برداشتم گذاشتم. حتی سوکتش هم مشکل داشت، سوکت ورودی برقش هم سیماش از 5 رشته یه دونه رشتهش قد میگم خیلی این لپتاپ اذیتم کرد تا راه بیفته. و از نظر حالا نمیدونم
من هرچی نگاه میکنم بردم دست خورده بوده انقدر، دلیلش چی بوده نفهمیدم واقعا دلیلش چی بوده که این برد انقدر دست خورده. حالا به هر حال این دیگه لپتاپ مشکلش برطرف شد، گرافیک و همه چیزها بدون مشکل داره کار میکنه. لپتاپ رو زیر تستم گذاشتم تقریبا 3 ساعت بدون مشکل بدون هنگی کار کرد. ولی خب اگر از روز اول حالا این لپتاپ رو می آورده یه جایی حالا اون قاب رو اصولی تعمیر میکردن، خودشون انگولک نمیکردن، انقدر برایشون هزینه تراشی نمیشد. حالا این نکته رو بگم، حالا میگن چرا اینا نیومدن قاب کف و قاب رو عوض کنن؟ دلیلش رو بهتون میگم. چون الان کامل این قاب ها عوض شده، هزینه خرید این قاب ها کاملش ارزونتر از اون دوتاست. چرا؟ چون اونها سفید بودن، نایابن، قاب سی و قاب دی گرونتر از این دسته و اینا در میومن. بعد یه دلیل دیگه هم داشت، کیبوردش هم مشکل داشت. کیبورد نقره‌ای هم خیلی گرون بود نسبت به کیبورد مشکی. پس عقلانی بود که بیان اصلا کلا، چون لولا مولاهاش اینا رو هم همه رو اون پیچای بزرگ و بستون اصلا داغون کرده بود همه چیو. این نکته رو هم بگم، حتی تاچ پدش هم مشکل داشت. من تاچ پدش هم درست کردم، یعنی حالا ما با واسطه این که اومدیم قاب رو عوض کردیم، بعدش ما گفت راستین موسش هم کار نمی‌کنه، دیدیم تاچ پدش اصلا مورد داره. به واسطه همون کارهایی که روش انجام دادن ایراد فیزیکی بهش وارد شده. خلاصه گفتم حالا این فیلم رو بگیرم و بهتون نشون بدم که نادونی کردن و اشتباه کردن ممکنه چه عواقبی داشته باشه. یه یادی هم از شارژر این لپتاپ کنیم. ظاهرا سوکتش شکسته، اصلا این سیم بردن تو لحیم کردن آوردن بیرون، یه دو شاخه هم زدن، فکر کردن این ترانسجوشه. این ترانسجوشه قدیمی نه، این سرجه کابلش هم که به این شکله. ولی خب بازم با این حال سالمه ها. ولی چی بگم من دیگه. برای وارد شدن به کانال کامپیوتر ری پی سی کافیه توی تلگرام این پیام رو برای یک نفر بفرستید: @ray_pc و بعد از اینکه این پیام رو فرستادید فقط اون پیام رو لمس کنید، به همین شکل وارد کانال ما میشید.